به نام خدا. سلام دوستای عزیز، امید که وقتتان خوش باشه. امروز میخوایم براتون کلچه رژیمی آماده کنم که البته در این کلچه از آرد و بوره و روغن استفاده نشده، که برات از 5 عدد کیله، 2 گیلاس جو پرک. اگر جو پرک دسترستان نباشه میتونین از آرد جو یا آرد سبوسدار هم استفاده کنین و تخم مرغ هم اختیاری است. اگر خواستین نخواستین یعنی حذفش کرده میتونین. چهارمغز داریم و همچنان نیم گیلاس هم کشمش داریم. در مرحله اول ما کیله را میخوایم که نرم کنیم. تخم مرغ به هم میزنیم. و حالا کیله را اضافه میکنیم. بعدا جو پرک آهسته و ترتیب قوا میکنیم و هم میزنیم. به اندازه ما جو پرک اضافه میکنیم تا که یک خمیر نسبتا نرم به دست بیاید، تا که ما بتانیم میره کلوله کنیم و شکل بدیم به شکل کلچه و بر روی پتنوس داش بمالیم. مغزیات علاوه میکنیم. اضافه میکنیم. یک پاکت هم وانیلا بهش اضافه کنیم. بله دوستای عزیز، خمیر ما آماده شد. حالا ما به روی پتنوس داش کاغذ روغنی رو پهن میکنیم. یک قاشق میندازیم از این. بار در داش درجه 180 سانتیگراد به مدت 20 دقیقه میمونه. به خاطر تزیینش میتونین از چاکلیت آب شده استفاده کنین و تزیینش کنین. ولی دوستای عزیز، این هم کلچه رژیمی ما که آماده شد. امید که خوشتان آماده باشه و شما هم تهیه کنین و صفحه ما رو لایک و سابسکرایب کنین. تشکر. خداحافظ.